آقایز خوش اومدین. من راننده‌تونم آلفرد. ماشینتون آماده است. واه، خوب تو نقشت فرو رفتی. چیز بهتری پیدا نکردی؟ سخت خوب پیداش کن، مراقبش باش، انجام بده، تو دلش جا پیدا کن، حرف بزن تا بخندونیش. آیز بودن سخت خوب، باید تلاش کنی. من رمانتیکم. 3 تا باد کنه؟ آیاز این کارو میکرد؟ همینای کواجار؟ وای تو چقدر حرف میزنی؟ به خاطر اینکه الان آیکوه. چیز دیگه ای پیدا نکردی گیر دادی به این یکی؟ یکی از 3 تا بادکنک ترکی. چی کار کردی؟ وایسا